خب خوش اومدید به دومین قسمت از سری ویدیوهای Unreal Engine با Blueprint. در قسمت قبلی ما یاد گرفتیم که چطور میتونیم از قسمت Content Drawer فیچرها و پک های از پیش تعریف شده Unreal رو اضافه کنیم. الان مجددا میخوایم یه پک دیگه اضافه کنیم. پس میایم و از تبی که باز شده، از پنلی که باز شده ما 3 تا تب داریم: Blueprint, C++, Content. در قسمت بلوپرینت جلسه قبلی ما تمپلت سوم شخص رو اضافه کردیم. در این قسمت میایم به تب کانتنت و استارتر کانتنت رو به پروژمون اضافه میکنیم. این استارتر کانتنت یه سری آیتم هایی داره که بعداً قرار ازش استفاده کنیم. بهتون نشون میدم در ادامه. کانتنت ما اضافه شد به پروژه. برای چک کردنش میتونیم بیایم توی کانتنت دراور. از قسمت اکسپلورر سمت چپ میبینیم که فولدر کانتنت استارتر کانتنت اضافه شده. این فولدر در واقع یه سری آیتم مختلف داره، مثل آرکیتکچر که یک سری مش هایی رو به ما میده، مش های از پیش تعیین شده. آدیو داره و یه سری بلوپرینت، یه سری تصاویر HDRI، تصاویر 360 درجه هستن. چند تا لول داریم و الی آخر. دومین کاری که ما میایم میکنیم اینه که ما یک لول در واقع یک لول جدید کاملا بدون هیچ آبجکتی میسازیمش و اونو میکنیم لول پیشفرضمون. منتها قبل از اینکه اون لول جدید رو شروع کنیم میخوام یه چیزی رو اینجا نشونتون بدم. توی این لولی که ما جلسه قبلی اضافه کردیم یک اکتوری هست توی صفحه ما که اگه روش کلیک کنیم ما رو میبره توی قسمت پنل اوتلاینر. اسمش هست Player Start. این Player Start کارش چیه؟ کارش اینه که موقعیت مکانی جایی که کاراکتر پلیر ما میخواد اونجا اسپان بشه و بازی رو شروع کنیم به انجین معرفی میکنه. مثلا من اگر Player Start رو بگیرم درگ کنم و بیارمش یک جای دیگه مپ، میارمش دقیقاً میچسبونمش به این دیوار و دکمه سبز رنگ پلی رو بزنم، کاراکتر من دقیقاً روبروی این دیوار سپان میشه. حالا چجوری جهتش رو تشخیص بدیم؟ این فلش آبی رو که میبینید جهتیه که کاراکتر داره نگاه میکنه. پس اگر فلش آبی به سمت دیوار یعنی کاراکتر قطعا داره به سمت دیوار نگاه میکنه و ما این رو نمیخوایم. پس میتونیم روتیتش کنیم. با هات کی هایی که جلسه پیش یاد گرفتیم، ای برای روتیت کردن بود، ای رو میزنیم و در جهت محور Z 90 درجه میچرخونیمش. من میخوام کاراکترم به این سمت نگاه کنه. حالا اگر دکمه پلی رو دوباره بزنم میبینیم که جهت کاراکتر من به سمتی که انتخاب کردم تغییر پیدا کرده. خب حالا میریم تا لول خودمون رو بسازیم. از قسمت منوی فایل، نیو لول، چند تا آپشن هست. از سمت راست empty level که هیچی نداره و خب ما به این کاری نداریم، و empty open world گزینه دوم، اینم هیچی نداره، برای در واقع لول های جهان باز خوبه که لول های وسیع هستن. 2 تا آپشن دیگه هم داریم که یک open world از پیش ساخته شده است و یک لول بیسیک هست که خب توش هیچی نداره، فقط ما یک فلور داریم، یه زمین داریم و تنظیمات نور و آسمان و همینه. لولی که ما میخوایم باش پیش بریم لول بیسیک هست. کرییت میکنیم، تغییراتمون رو سیو میکنیم و لول ما ایجاد شد. یه لول بیسیک کاملا پایه‌ای که در واقع این پلیر استارت رو هم توش داریم. حالا من اگر این پلیر استارت رو حذفش کنم چجوری میتونم مجددا بیارمش؟ میام از منوی
quickly add to the project. از قسمت بیسیک میام و میبینم player start هم اینجا هست. میگیرم و درگش میکنم روی لولم. اگر که چیزی رو نتونستید پیدا کنید، آنریل یک فیچر خیلی خوبی داره. اونم اینه که یه در واقع سرچ بارش خیلی قوی کار میکنه. شما فقط کافیه بدونید که player start رو میتونید از اینجا ادش کنید. میایید و تایپ میکنید player و خودش اولین گزینه‌ای که براتون میاره player start هست. میتونید درگش کنید توی نقشتون. player start رو اد کردیم. لول بیسیکمون به صورت پیش‌فرض تنظیمات نور و آسمان و فلور رو داره و میتونیم کارمون رو شروع کنیم. منتها قبل از اون میایم و لولمون رو سیوش میکنیم مجدد از منوی فایل save current level. چون تا الان سیوش نکردیم از ما میخواد که یه اسم بهش بدیم. اسم لولمون رو میذاریم توتوریال و میایم در واقع فولدری که میخوایم توش لول رو سیو کنیم انتخاب میکنیم. فکر میکنم لول پروتوتایپینگ. خب ما فولدری نداریم براش. بهترین زمانه که یه فولدر اضافه کنیم. اسمش رو میذارم levels و اسم لولم هم توتوریاله و سیو. لول رو سیو کردم. میخوام به صورت دیفالت هر سری که انجین رو باز میکنم لول هم به صورت دیفالت همین لول باز بشه. میام از گزینه edit project settings maps and modes و از قسمت editor startup map میام و لولم رو پیدا میکنم که لول توتوریال بود. اگر مطمئن نیستید یا اگر چند تا لول با اسم مشابه توی لیستتون هست، میایید روی لولتون نگه میدارید و از قسمت سمت راستش میبینید که مشخصات لول رو نوشته. واسه من نوشته توتوریال لول، مسیرش رو گیم و فولدر لول تشخیص داده. پس این همونیه که دقیقا من میخوام. انتخابش میکنم و تمام. حالا برمیگردم توی کانتنت دراورم. کورس ما کورس بلوپرینت هست. اولین کاری که شما همیشه باید انجام بدید زمانی که پروژه رو شروع کنید سازماندهی فایل هاتون هست. واسه اینکه به هم ریخته نباشه، واسه اینکه دسترسی بهش راحت باشه و هم کارتون رو راحت تر میکنه و هم از به هم ریختگی جلوگیری میکنه. سردرگم نمیشید در آینده، چون شما همینطور که من توی 2 جلسه 2 تا پک مختلف به پروژه اضافه کردم، شما ممکنه در طول یک پروژه چندین و چند پک asset های مختلف با کارایی های مختلف به پروژهتون اضافه کنید. پس بهترین کار سازماندهی در واقع asset هاتون هست. من میام یه فولدری برای خودم اینجا ایجاد میکنم. اسمش رو میذارم Blueprint Course. توی نامگذاری فولدرها، فایل‌ها توی آنریل انجین شما نمیتونید فاصله توی اسمتون داشته باشید. یعنی من اگر بیام بین Blueprint و کورس فاصله بذارم به من اخطار میده. میگه این کاراکتری که تو استفاده کردی کاراکتر مجازی نیست. توی نیمینگ کانونشن یا قرارداد اسم گذاری در واقع فایل ها ما یک نوع نیمینگ کانونشنی داریم به اسم کامل کیس لتر. کامل کیس در واقع کامل همون شتر هست و این نوع نامگذاری از کوهان شتر گرفته شده. اگه کوهان شتر رو دیده باشید میره بالا میاد پایین، میره بالا میاد پایین. به این صورت که ما میایم حرف اول رو با حرف بزرگ و باقی حروف اون کلمه رو با حرف کوچیک می نویسیم. کلمه بعدی رو وقتی که کلمه قبلیمون تموم میشه، کلمه جدید میخواد شروع بشه، دوباره حرف اولش رو بزرگ و باقی حروف رو کوچیک می نویسیم. به این صورت میتونید نامگذاری کنید یا میتونید از آندرلاین استفاده کنید یا میتونید از دش استفاده کنید و دیگه این کاملا سلیقه‌ایه. اما نیمینگ کانونشنی که خود آنریل انجین داره استفاده میکنه همین چیزی که من بهتون گفتم کاملا استاندارده و اگر با روال استاندارد پیش برید در آینده خودتون خیلی
راحت‌تر خواهید بود. فولدری که دوباره ساختم اینجا به اسم بلوپرینت کورس میتونم کاملا کاستماایزش کنم. اولین کاری که میکنم اینه که میام رنگش رو تغییر میدم و قرمز رنگ خوبیه. رنگ فولدرم رو تغییر دادم تا شناساییش و دسترسی بهش واسم راحت تر بشه و تمام بلوپرینت هایی که من قراره توی این کورس بسازم رو قراره توی این فولدر ذخیره‌شون کنم. حالا میریم سراغ بحث اصلی. بلوپرینت چیه؟ بلوپرینت یک ابزار اسکریپت کردن هست که به صورت بصری به شما امکان نوشتن کد رو میده، منتها به جای تایپ کردن کد و دونستن در واقع دستورات و کیورد ها که ما توی C++ استفاده میکنیم، این کار رو شما به صورت ویژوال انجام میدید. یعنی در واقع به صورت گرافیکی شما به تمامی کدها دسترسی دارید، فراخوانیشون میکنید و با وصل کردن در واقع اون نودهای گرافیکی ما کدمون رو می نویسیم یا می سازیم و زمانی که انجین در نهایت شما خروجی میگیرید، کامپایل میشه، تمام اینها همشون تبدیل میشن به کد C++. یعنی طبق داکیومنت های اپیک گیمز و طبق داکیومنت های فنی هیچ تفاوتی بین بلوپرینت و بین C++ نیست از لحاظ عملکرد. از لحاظ عملکرد داخل ادیتور خیلی تفاوت دارن، ولی توی نتیجه نهایی، توی خروجی نهایی شما هیچ تفاوتی بین بلوپرینت و C++ نیست. C++ خب استفاده در واقع صنعتی داره، یعنی توی صنعت، حتی توی صنعت گیم C++ حرف اول رو میزنه، به خاطر اینکه شما کد رو میتونید بسته به نیاز خودتون کاستومایزش کنید، دسترسی ها بهش خیلی راحت تره و توی ادیتور سریعتر اجرا میشه تا بلوپرینت. بلوپرینت یه ایرادی که ممکنه داشته باشه اینه که زمانی که کد خیلی شلوغ میشه، بلوپرینت شما خیلی ممکنه در هم و بر هم بشه، به خاطر اینکه ما با در واقع یک گرافیک بصری سر و کار داریم. پیدا کردن یه قسمتی از کدتون ممکنه مشکل باشه و این مسائل هست. اما خب سادگی کدنویسی با بلوپرینت رو کسی نمیتونه انکار کنه. بسیار جذابتره، بسیار راحت‌تره و یه ابزار خیلی خیلی خوبه برای اونایی که هیچ دانش برنامه‌نویسی ندارن و میخوان از یک جای شروع کنن و اصلا براشون منطقی نیست که بخوان به عنوان مثال یک برنامه زبان برنامه‌نویسی رو از صفر شروع کنن تا بتونن به مرحله بازی سازی برسن. پس بلوپرینت اینجاست که وارد عمل میشه و خیلی ها رو کمک کرده، از جمله خود من رو، و من بازیایی رو میشناسم که فقط با بلوپرینت ساخته شدن و بدون حتی یک خط کد نویسی توی C++، چون تقریبا یه درصد قابل توجهی از نیاز شما رو برآورده میکنه. من میخوام اولین بلوپرینتم رو بسازم. توی فولدری که درست کردم راست کلیک میکنم و اولین گزینه‌ای که به چشمم میخوره گزینه بلوپرینت کلاس هست. من بلوپرینتم رو از دو طریق میتونم بسازم. یا از طریق این شورتکاتی که خود منوی راست کلیک به من داده، یا اگر یکم بیام پایینتر میبینم که در واقع یک آپشن دیگه دارم به اسم بلوپرینت و اینجا انواع بلوپرینت های مختلف رو برای من لیست کرده، یا فایل هایی که در واقع وابسته به بلوپرینت هستن مثل انومریشن ها و مثل استراکچر ها که در آینده قطعا به اینا هم میپردازیم. اما من میام بلوپرینتم رو از طریق این شورتکاتی که اینجا منوی راست کلیک به من داده میسازم، روش کلیک میکنم. از داخل پنلی که برای من باز میشه به من چند تا گزینه میده. اینا انواع مختلف بلوپرینت هستن. حالا بلوپرینت اکتور، بلوپرینت پان، کاراکتر، پلیر کنترلر، اینا هر کدومش چیکار میکنن قطعا در رابطه‌شون بعداً صحبت خواهیم کرد توی ویدیوهای مختلف.
چیزی که من امروز میخوام بسازم بلوپرینت اکتر هست. اکتر بلوپرینت در واقع آبجکتیه که شما میتونید توی لولتون بذارید و اون آبجکت میتونه یه کار به خصوصی انجام بده. به عنوان مثال شما اگر یک سلاحی داشته باشید توی بازیتون، اون سلاح یک بلوپرینت اکتر هست. یعنی در واقع بازیگری هست که یک کار خاصی رو توی بازی شما انجام میده. شما بلوپرینت اکتر رو نمیتونید کنترلش کنید مستقیما، اما میتونید باش اینتراکشن داشته باشید یا میتونه در واقع توی پروسه گیم پلی شما نقش خاصی رو ایفا کنه. پس من امروز میام یه بلوپرینت اکتر رو، یه اکتر بلوپرینت رو میسازم و اسمش رو میذارم BT اول بلوپرینت underline goblet. حالا چرا گابلت؟ میخوام یک جام آتش درست کنم که به عنوان یه اکتری توی لول من ایفای نقش کنه. زمانی که من این رو بازش میکنم، بلوپرینت من توی یک صفحه جدایی، توی یک در واقع پنجره جدایی باز میشه. شما میتونید این پنجره رو بگیرید و اسنپش کنید اینجا، یا اینکه برای اینکه هر سری لازم نباشه این کار رو انجام بدید، میایید از داخل منوی ادیت، editor preference، میام و asset editor open location رو به مین ویندو تغییرش میدم. حالا اگر من این پنجره رو ببندم و برم دوباره بلوپرینتم رو باز کنم، میبینیم که خودش به صورت اتومات اسنپ میشه به اینجا. زمانی که شما بلوپرینت رو برای اولین بار باز میکنید، به احتمال خیلی زیاد این صفحه هست که میبینید. ما توی این صفحه قرار نیست کاری انجام بدیم، ما قراره که یه ویوی کامل از بلوپرینت رو داشته باشیم. پس میایم اینجا رو این گزینه آبی Open Full Blueprint Editor کلیک میکنیم و ما رو میبره به در واقع صفحه اصلی بلوپرینت.